با هم بریم کیک بپزیم. اول باید دستمون رو بشونیم. دو تا پیمان آرد لازم داریم. حالا یک قاشق بیکینگ پودر. حالا 2 تا قاشق پودر کاکائو. یک کوچولو وانیل. با قاشق باید هم بزنیم. حالا یک کوچولو نمک. به مامانتون بگید فرو روشن کنن. 350 درجه. حالا نصف کاپ آس می‌ریزیم. ببین چقدر نصف کاپ هم روغن. شکر یادتون نه، 1 کاپ سرخالی. وقتش دو تا تخم خورخم میخوایم. حالا باید همه رو قاطی کنیم. ببین چه کیکی داره میشه. ببین چطور میشه. وقت گردو کاکائوه. قلمون رو چرب کنیم. ولی دستا رو بشویم. حالا مایه رو باید بریزیم تو قالب. اینا خیلی خوشمزن. بدیم به مامی تو بذاری تو فیلم. بعد از 20 دقیقه بیاییمش بیرون. تمیزکاری یادتونه. میخوایم با کاکائو سفید آب شده دکوریتش کنیم.
خودتون بخورید. حالا باید کیک رو بذاریم تو یخچال که سفت بشه. حالا با وسبای و نوخ دکوریتش میکنیم.